تنها راه حل این مشکل همینه فرهان. من نمیتونم این کار انجام بدم. من نمیتونم مادر رو جدا کنم. کی بهت گفته جداش کن؟ فقط تارا رو از اونا دور نگه دار. چون من فکر نمی کنم توی اون خونه اون احترامی که لیاقتشو داره گیرش بیاد. باشه، پس این مشکل یه راه حل دیگه هم داره. من از این پروژه کنار میکشم. از فردا ایمان با تو توی این پروژه همکاری میکنه. این چه حرفیه که میزنی؟ من اینو قبول ندارم. ما تنها شریک کاری نیستیم بلکه دوستیم. پس چیکار کنیم فرهان؟ چیکار کنم؟ تو به من بگو. منم دارم فکر میکنم چیکار کنم که مادرم راضی بشه و سوء تفاهم نسبت به تارا از بین بره. امروز عصر میام خونتون. تو که دیوونه نشدی؟ علاقه داری به دستای مادر کشته بشی؟ تو اینجوری فکر کن. من امروز عصر میام خونتون. داداش جدی تو؟ فرهان، نمیخوام چیزی بشنوم. حرفتم قبول نمیکنم. امروز عصر میام خونتون و چایی میخورم. باشه؟ تو چرا اینقدر ساکتی؟ یه چیزی بگو فرهان. خب چی بگم؟ راضی کردن مادر از اولم سخت بود. حالا دیگه بعد این اتفاقا غیر ممکنم شدیم. تو منو طلاق بده. چی؟ تو چی داری میگی؟ اگه بیشتر از این اینجا بمونم همینجوری هر روز بهم یه تهمت جدید میزنن. به خاطر من مجبور میشی تیکه کنایه‌های مردم رو بشنوی و به من اینو نگی. فرهان، ما هر چقدر تلاش کنیم اما دهن مردم رو نمیتونیم ببندیم و نه من دیگه اینقدر توان دارم که خودمو به کسی ثابت کنم. نه خیلی تارا، تو نیازی نیست خودتو به کسی اثبات کنی. من به تک تک حرفات اعتماد دارم. اما مادر جون، من توی چشمای اون نمیتونم نسبت به خودم شک ببینم. بلال اگه بخواد این قضیه رو روشن کنه، اما بازم هزار جور تهمت دیگه بهم نسبت داده شده. برای کدومشون زودتر توضیح بدم؟ تو چطور جرأت کردی اینجا بیای؟ میتونید فرهان رو صدا بزنید؟ اگه بخوای تارا رو صدا میزنم. بالاخره دیدن اون اومده دیگه، مگه نه؟ من اصلا نمیدونم شما کی هستین. من شما رو نمیشناسم. میخوام فرهان رو ببینم، پس لطفاً فرهان رو صدا بزنید. وای آبجی، ببینید این چقدر سیریشه. باز اومده تارا خانومو ببینه. سلام علیکم مادر جان، من به دیدن شما اومدم، نه تارا. وای وای چقدر دروغ میگه آبجی. آبجی لطفاً حرفاشو باور نکنید. لطفاً درست حرف بزنیم، بلال دوستمه. اما این چرا بازم اینجا اومده؟ مادر جان، من دیدن شما اومدم، نه تارا. حتی میخواستم یکی رو با شما آشنا کنم. یه لحظه. سارا، بیا. مادر جان، سارا. السلام علیکم. علیکم السلام. من بزرگترم زنده نیستم. شما رو بزرگ دونستم و با این امید اومدم پیشتون که شما
از خانواده سارا رو برام خواستگاری کنید. آبجی این یه دختری رو بیاد همینجوری بهمون نشون بده، ما باید حرفش رو باور کنیم؟ آخه همه عکسای عشق و عاشقی این دوتا پیش پسر منه. برو پسر، برو عکسا رو به آبجی نشون بده، دست گلای عروسش رو بهش نشون بده. پسر چرا همینجوری وایستادی؟ یالا عکس نشون بده. چطور دستش رو شونش گذاشته و دوتای عکس گرفتن؟ تارای بی حیا. تو هنوزم باورت نمیشه؟ یعنی این عکس‌ها دروغه؟ تارا فرمان باید ببریمش بیمارستان. من ماشین رو میارم. تارا چی شده؟ تارا تو خوبی؟